این چیه؟ استعفانامه. تو عقلت سر جاشه؟ شاید الان سر جاش اومده. چرا میخوای کارتو ول کنی؟ چون فهمیدم دخترم به پولای من نیاز نداره. من فقط به خاطر اون داشتم پول در می آوردم. خودت چی؟ خودت به پول نیاز نداری؟ من هیچ وقت به خودم فکر نکردم. شما درست میگفتین. من خیلی در حق رباب بد کردم. خیلی بد. انقدر بد که هیچ مادری این کار رو نمی کنه. میدونین من چی کار کردم؟ تمام خوشیای دخترم رو ازش گرفتم. اون نامه هایی که به اسم اشر برای رباب می اومد، اونا رو من می نوشتم. نه اشر. تو؟ آره من. اما چرا؟ نمیدونم. شاید میترسیدم که مبادا اون اتفاقایی که برای من افتاد برای دخترم بیفته. اما بیشتر از من در حقش بدی شد. من چطور میتونم خودم رو ببخشم؟ حالا دیگه گذشته. هرچی میشد شده دیگه. اگه رباب این موضوع بفهمه دیگه هیچ وقت منو نمیبخشه. خیلی بدیا در حقش کردم. بیا یه کاری کن. برو به رباب حقیقتو بگو. اگه اون از یه نفر دیگه بشنوه، اون وقت واقعا دیگه تو رو نمیبخشه. عمه چی شده دخترم؟ چرا بچه گریه میکنه؟ خیلی تبش شدید شده. من باید ببرمش پیش دکتر. تنهایی میری؟ آره. اگه اشر میبود اونو باهات میفرستادم. نه ممنون، خودم تنها میرم. من باهات بیام؟ عمه حالا باید به همه کارام تنهایی برسم. شما فقط برای هورین دعا کنین. راضیه؟ وایسا. راضیه تو اینجایی؟ آره آبجی رباب منو ببخشین. من فقط به وعده پولایی که زهرا خانم به من دادن قبول کردم این کارو بکنم. من نمیدونستم که به خاطر کاری که کردم این همه مشکل به وجود میاد. منو ببخشید آبجی. حالا شما و آقا اشر با هم ازدواج کردی نه؟ و این بچه شماست؟ چی؟ مگه مامان بهت گفته بود چی کار کنی؟ به شما آقا اشر حرفی چیزی نگفته بود؟ چی میخوای بگی؟ واضح بگو چیو بهم نگفته؟ هیچی بابا. من کلاً عادت دارم حرفای مزخرف بزنم. هیچی نمیخواستم بگم.
راستش الان وقتش رسیده که آقای دکتر بیاد. اگه یه وقت من اینجا ببینه که بیکارم، خانم از کار اخراجم میکنه. بیا اینجا درست حسابی حرف بزن ببینم چی شده. آبجی رباب دارین چی کار میکنین؟ دستمو ول کنین. راستشو بگو چی میگفتی؟ ای بابا هیچی نمیخواستم بگم، چیزی برای پنهون کردن اگه ندارم. الان همه واقعیتو به هم نگی که چی شده، اجازه نمیدم با خیال راحت بری. اینقدر نقش بازی نکن و به هم واقعیتو بگو. از بقیه پول میدزدیدی؟ اگه این حرفو به گوش رئیس بیمارستان برسونم، تو رو در عرض 2 دقیقه از اینجا میندازم بیرون. نه آبجی نه، من همه چیو براتون تعریف میکنم که چی شده. رباب به من گوش کن. رباب یعنی تو صدای منو نمیشنوی؟ دارم ازت چیزی میپرسم. چی شده؟ چرا به حرفم گوش نمیدی؟ چی شده؟ میخواین بدونین که چی شده؟ امروز راضیه رو دیدم. راضیه؟ چیه؟ چرا ترسیدین؟ مگه چی کار کردین که اینجوری رنگ از رخسارتون پریده؟ من هیچ کاری نکردم. به حرفاش اعتماد نکن. اون دروغگوه. اون آدم دروغگو دغل‌بازی. منم به همین نتیجه رسیدم. فهمیدم که اون یه دروغگوه. اون به اشر تهمت دروغ زد. ولی میدونین چی شد؟ امروز اون همه واقعیت رو بهم گفت. آقا اشر کاملا بیگناهه. همه اشتباه از منه. من به طمع پول به اتاقشون رفتم تا با این کارم براشون پاپوش درست کنم. اون اصلا روحشم خبر نداشت. آبجی رباب لطفاً منو ببخشید. من نمیدونستم به خاطر کاری که کردم این همه مشکل به وجود میاد. زهرا خانم قوله یه عالمه پولو به من داده بود و گفت حتما این کارو انجام بدم. من نمیدونستم که آقا اشر درگیره یه همچین تهمت بزرگی میشن. حتی نمیتونستم فکرشو بکنم. آبجی رباب چرا مامان؟ چرا شما همچین تهمت بزرگی رو به اشر زدین؟ اول فقط شک داشتم، ولی الان دیگه مطمئن شدم که اون کارا رو شاهید نکرد بلکه شما انجام دادین تا که من دوباره بهش الکی امیدوار بشم. رباب من میخواستم کافیه. نمیخوام هیچ توجیهی بشنوم. دیگه حتی یک کلمتونم قبول ندارم. شما هرچی که میخواستین همون شد. حالا با اشر ازدواج که هیچی، حتی نمیتونم چش تو چش بشم. دیگه یه لحظه هم تو این خونه نمیمونم. از اینجا میرم. در ضمن تلاش نکنین که دنبالم بگردین، وگرنه منم با دخترم همون کاریو میکنم که شما با من کردین. آقا یکی به اسم رباب اومده اینجا. چی؟ رباب اومده؟ بفرمایید. چی شده دخترم؟ بابا زهرا خوبه؟ نپرس بابا.
رباب به من گوش بده. به من گوش کن. بسر من همه چی برات توضیح میدم. بیا یه دقیقه بشین و به حرفم گوش کن. رباب، کجا میخوای بری؟ وایسا. رباب به من گوش کن. چند روزی میتونم اینجا بمونم؟ خیلی دلتنگتون شد. چه حرفیه دخترم؟ اینجا خونه خودته. هر چقدر بخوای میتونی اینجا بمونی. اما لطفا بابا هیچ سوالی نپرسین. رباب؟ سلام. علیک السلام. کار خیلی خوبی کردی اومدی اینجا. خیلی نازه ماشالله. الهی عزیزم. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بیا دخترم، این اتاقته. اگه احیانا به چیزی نیاز داشتی بدون رو دروایسی بگو. ممنون بابا. حالا یکم استراحت کن، وقت شام همو میبینیم. میتونم بیام داخل؟ لطفا بفرمایین. چرا میپرسین؟ خونه خودتونه. اینجا خونه تو هم هست. بابا خیلی وقت بود میگفت بیا پیشمون، برای همین گفتم که بیام. برای اومدن و موندن اینجا اصلا نیازی نیست که دلیلی بیاری. اما همیشه به هم میگفت اون دخترایی که مطلقه میشن برای رفتن به خونه کسی باید دلیلی داشته باشن. مثلا همین مامان خودم. همیشه با خودم فکر میکردم که چرا مامان به هیچ عروسی، مهمونی یا تولدی یا هر مراسم دیگه ای نمیره. بعدش فکر کردم شاید چون من خونه تنها برای همین جایی نمیره. اما نه، اون خودش انقدر تنها و منزوی بود که دوست نداشت جایی بره. مقصر همه اینا منم. زهرا که نه، مقصر اینا خود مامانه. اون به هیچ کس اعتماد نمیکنه. همین دلیل کافی بود تا تمام زندگیش از هم بپاشه. تقصیر خودشه به حرف بابا اعتماد نکرد و دروغ یکی دیگر رو باور کرد. معذرت میخوام. هدفم از این حرفایی نبود که شما رو شرمنده کنم. نه رباب، تو کاملا حق داری.
تو هر چی که بخوای میتونی بهم بگی. تو هر چقدر بخوای میتونی به خاطر اتفاقات این 20 سال بهم بد و بیراه بگی. کاملا حق داری. زمان کمه، حرفا خیلی زیاد. نه، هر اتفاقی افتاده تنها شما مقصر نیستین. وقتی شما تنها مسئولش نیستین، پس چطور میتونین تنها مقصرش باشین؟ آره راست میگی رباب. ما هر سه به اندازه خودمون گناهکاریم. خیلی خوشحال شدم که اومدی. خونه به خاطر تو هورین خیلی شلوغ پلوغ شده. مثل خونه واقعی شده. این خونه سالهاست که در حسرت شنیدن صدای یه بچه است. این دختر شما هم میشه. ممنونم. بغل مامان بزرگت میری؟ مامان بزرگو اذیت نمی کنی؟ آبجی رئیس، تقصیر پسر من چی بود؟ جرمش این بود که فقط دختر تو رو دوست داشت؟ و تو چی کار کردی؟ براش یه دستیسه درست کردی. زهرا، من هیچ وقت تو رو زنده داشت خودم ندونستم. همیشه مثل خواهر کوچیکم دوستت داشتم. همه یه دنیا میدونن که رباب تو رو بیشتر از فری خودم که دخترم دوست داشتم. این بود جواب محبتای من. همه این مردم میگفتن که تو با اشفاق بد کردی و اشفاقم بی تقصیره. اما من میگفتم نه، این اشتباهه. زهرا امکان نداره مقصر باشه. اما من اشتباه کردم. اون زنی که به دختر واقعش رحم نکرد به کس دیگه هم رحم نمیکنه. اون زمان که سجاد نمیخواست تو رو تو این خونه سعیم کنه، کاش من ازت دفاع نمیکردم. خیلی بدی کردی زهرا، خیلی بد. من هیچ وقت نمیبخشمت. آبجی رئیس، دیگه به من نگو آبجی. وقتی رابطه مادر و دختری رو نتونستی به جا بیاری، پس روابط دیگرم نمیتونی درست کنی. من دیگه آبجی تو نیستم. داداش، رباب رفته خونه دایی. شما بریدنش نمیرین؟ نه. چرا داداش؟ اگه از من ناراحت می بود خودم راضیش می کردم. اما اون از خودش ناراحته. البته از مامانشم ناراحته. اگه منم جلوش ظاهر بشم حتما قاطی میکنه. داداش، شما زندایی رو ببخشین تا ربابم بتونه از ته دلش ببخشه. اون کاری که با من کرده رو شاید فراموش کنم، ولی کاری که با رباب کرده رو چطور میتونم ببخشم؟
نمیرم ببینمش. چرا دخترم؟ آخه موضوع چیه؟ نمیتونم بگم بابا، ولی اصلا نمیخوام مامانو ببینم. اما دخترم حتما یه دلیلی هست. نمیخوای به بابات چیزی بگی؟ اگه سوء تفاهمی هست بگو، من خودم با زهرا حرف میزنم. سوء تفاهم بود، اما الان همشون تموم شده. ببینین بابا، اگه بخواین خیلی بهم اصرار کنین پس اینو بدونین، از اینجا هم میذارم میرم. دیگه خونه شما هم نمیمونم. باشه عزیزم، چیزی نمیپرسم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بفرمایید. میخوام خودم بهت بدم. کثیف نمیشه بابا. دست موقع خوردن این چیزا کی به فکر لباسه؟ چرا اینجوری میکنی؟ بخور دیگه. دهنتو باز کن. وایسا من خودم میخورم. یه لحظه بده به من. خودم میخورم. اینجوری نمیخورن که. اینجوری میخورم. من اینجوری نمیخورم. من خودم بهت میدم. باشه. بیا. دیدی؟ اینجوری میشکنه. خب بذار بشکنه. انگار گلکوپه نیست دله. یه ضربه خورده شکست دیگه. دل تو فرق میکنه. این خوراکی نیست که با یه ضربه بشکنه. در ضمن من نمیذارم نه خودت و نه دلت بشکنه. امتحانش کن. نمیخواد بترسی. فرصت امتحان کردنم به زودی میرسه. زمانش رسید امتحانم کن. فعلا اینو تموم کن که باید بری. بدو. بفرما، گلکوپم رسید. دوست داری؟ آره. نه، الان دوست ندارم. ها؟ از کی تا حالا؟ تا جایی که من یادمه تو خیلی دوست داشتی. طی یه مدت کوتاه خیلی چیزا عوض شده. تغییر و گذشته برای تجربه است زویا. اگه تغییر رو قبول نکنیم و از گذشتمون بیرون نیاییم پس هیچی درست نمیشه. زویا، همه چیز رو فراموش کن. یعنی میگی فراموش کردن به همین آسونی هست؟ من کی گفتم فراموش کردن آسونه؟ دارم میگم که اطرافت آدمای دیگه ای هم وجود داره. منظورت از این حرف چیه؟ منظورم اینه که گلکوپه نه گرم میشه نه سرد، ولی این بشقابو باید به مغازه‌دار پس بدم. پس لطفاً عجله کن. جنید، من اشتها ندارم. بسه عزیزم، بسه. گریه نکن قشنگم. جونم مامان. عزیزم. رباب خانم، این نامه رو برای شما فرستادن. نامه برای من؟ آره، اسم شما روش نوشته شده. آقا گفتن براتون بیارم. باشه، تو برو برای این شیر خشک درست کن. چشم. پوشکش هم عوض کن. چشم خانم. ساکت باشه عزیزم. رباب عزیزم، حتما خیلی ازم دلخورینه. حرف زدن به کنار، تو حتی نمیخوای یه لحظه هم منو ببینی. کار درستی میکنی، لیاقت من همینه. من واقعا خیلی در حقت بدی کردم. نتونستم عشه رو از قلبت بیرون کنم و نتونستم عشق دیگه ای رو تو دلت جا بدم. شاهین یه کلاهبردار بود و اینو خیلی وقت پیش فهمیدم، ولی نتونستم برات کاری بکنم. آره، اون لباسا، اسباب بازی‌ها و نامه رو من برات فرستادم. نه تنها اینا، بلکه خیلی بیشتر از چیزایی که دارم بهت میگم بدی کردم رباب، که تو حتی نمیتونی تصورشم بکنی. اشر هیچ وقت برات نامه ننوشته بود، بلکه اون نامه ها رو من برات مینوشتم. امروز نمیخوام هیچ کدوم از اشتباهامو توجیه کنم، چون میدونم که باعث تمام این اتفاقا خودمم.
من مقصر همه اینم. من فکر میکردم با انجام اون کارا تو کمتر اذیت میشی، چون خودم حدود 20 ساله که دارم اذیت میشم، ولی اصلا نمیدونستم که قراره با این کارم تو رو بیشتر از قبل اذیت کنم دخترم. فقط اینو خوب به خاطر داشته باش و منو ببخش که کارام شاید بد و اشتباه بود، ولی حداقل نیتم بد نبوده رباب. مامان درو باز کنید. مامان من اومدم. مامان زهرا درو باز کن. درو باز کن. یه کاری بکن سجاد، یه کاری بکن. بابا شما صداش بزنید لطفا. زهرا درو باز کن. مامان درو باز کنید. اشباح درو بشکن. مامان بلنشی. مامان اشر به آمبولانس زنگ بزن. مامان من به دکتر زنگ میزنم. یه خورده زودتر. باشه مگه مامانم چیزیش بشه چی؟ هیچیش نمیشه عزیزم، هیچیش نمیشه. مامان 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 میتونیم بریم ببینینش. مامان من اومدم. مامان پاشین دیگه. من به بابا میگم که بیان اینجا تا شما رو ببرن خونه. شما اینجوری نباشین لطفا. مامان پاشین با من حرف بزنین. مامان من شما رو بخشیدم. من دیگه ازتون دلخور نیستم. صدای منو میشنوین مامان؟ مامان پاشین لطفا. مامان پاشین. این چه بی‌ادبیه؟ میخوام همیشه اینجوری بیادب باشم. فقط خواستم بهت نشون بدم. چی شده؟ باز مشکلت چیه؟ مشکل منو ول کن. اینو بگو. چرا نقاشید این رنگی شده؟ چون زندگی من همین رنگیه. تا حالا که زندگی رو برای خودت سخت کردی؟ همون جور که رنگ ها در کنار هم زیبا به نظر میان، انسان ها هم کنار هم زیبان. حالا به دل خودت این تابلو رو رنگ‌آمیزی میکنی
ولی زندگی مثل این تابلو نیست زویا. به فکر خاله و عمو باش. حداقل به فکر خودت باش. من یه فکری برای خودم کردم. من نمیدونم چه فکری برای خودت کردی، ولی من برات یه فکری دارم. چی؟ البته اون چیزی که تو فکر توه نیست. منظورت چیه؟ من به چی فکر میکنم؟ میدونم که نمیتونی زویای قبل بشی، اما خیلی وقته که با هم شرط نبستیم. امروز یه شرط ببندی؟ حوصله‌شو ندارم. چرا؟ از باختن میترسی؟ اونی که همه چیشو میبازه دیگه از باختن نمیترسه. فلسفه خوبیه. راستش همیشه تو برنده میشی، اما این بار من میخوام ازت برنده بشم. تو داری جایی میری؟ آره، باید برم لاهور، بعدش برای 2 سال میرم آلمان. آلمان چرا؟ اینجا پروژمون تموم شده. شرکت ساختمانی ما رو برای 2 سال میفرسته آلمان. جنید، واقعا داری میری؟ میخوای منصرفم کنی؟ نه، نمیتونی منو منصرف کنی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چیه؟ یه سورپرایز از طرف من. بازش کن. اینا دیگه چیه جنید؟ یکی از دوستام تو کانادا نمایشگاه نقاشی برگزار میکنه. منم یه چند تا از نمونه تابلوهاتو براش فرستادم. اون خوشش اومد و برات دعوتنامه فرستاد. خودتو آماده کن. هفته بعد پرواز داری. این همه کار رو انجام دادی، اونم بدون پرسیدن از من؟ من با اجازه خاله و عمو این کارو کردم. و کسی لازم ندونست از من بپرسه؟ زویا، از این حالت بیرون بیا تا همه چی رو بفهمی. زندگی تو اینجا متوقف نشده. تو هم حق داری زندگی تو ادامه بدی، درست مثل همونایی که تو رو پشت سر گذاشتن. دردی که زیاد شه درمونش پیدا میشه. دردو پیش خودت نگه ندار. اون زخمیو که خوردی نقطه قوتت کن. تو خودت باید تکیه‌گاهت باشی زویا. اینو نمیخوام که تو زندگیت به یکی دیگه تکیه کنی. اینو میخوام که از نقطه ضعفات استفاده کنی تا هر روز قوی تر بشی. جنید، تو خودت خوب میدونی بهترین دوست منی. دلم برات تنگ میشه. مراقب خودت باش. پیشرفتی دیده شده؟ رباب خیلی تلاش میکنه. به خاطر مامانش دخترشو فراموش کرده. اما زهرا خیلی لجبازه. به این آسونیا راضی نمیشه. دکتر گفت از لحاظ جسمانی کاملا خوبه. به خاطر افسردگی به این حال و روز افتاده. تا وقتی رباب خوشحال نباشه حال زهرا هم بهتر نمیشه. یه اتفاقی باید میافتاد که تا پیش نیومده. شرایط بهتر از این نمیشه. چی میخواین بگین آبجی؟ خودت میدونی اشفاق. زهرا قبول نمیکنه. نگران نباش، راضیش میکنم. باهاش حرف بزنین، ببینین جواب میده. زهرا حداقل به خاطر دخترت خوب شو. راستش اومدم امروز از اشفاق یه چیزی بخوام. امروز میخوام ربابو برای عشر خواستگاری کنم. بگو راضی هستی؟
بگو زهرا. زهرا بگو. تو راضی هستی؟ تلاش کن. بیا عزیزم. دختر گلم، مبارکت باشه عزیزم، مبارک باشه. دختر نازم، اصل مامانش زندگی مامانه. دختر مامانت خوشگل شده. یه چیزی بپرسم؟ نه. بپرس. قبلا هم همینقدر خوشگل بودی یا واسه میکاپ آرایشته؟ اشر. اوه. عزیز دلم چی شده هوری؟ آخ ببخشید. بدش به من. چیه؟ بدش به من. دختر منم هست دیگه. اوه خیش عزیزم. حالا بگو چی شده؟ آروم شد. چرا آروم شدی؟ حرف بزن ببینم چی شده؟ چرا ناراحتی؟ دیگه کسی نمیتونه اذیت کنه، حتی مامانت. دختر دوست داشتنی من، قربونش برم. من ممنونم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.